تیتر اول امشب: سقوط دولت هم همه معترضان لبنانی را راضی نکرده. ادامه اعتراضات در بیروت، آینده سیاسی مبهم. رهبر مخالفان بلاروس به لیتوانی گریخت. ادامه اعتراضات در مینسک به انتخاب لوکاشنکو برای ششمین بار. و روسیه مدعی شده اولین واکسن کرونا را برای مصرف عمومی آماده کرده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. 24 ساعت بعد از سقوط دولت در لبنان، معترضان باز هم به خیابان‌های بیروت اومدن. حالا درست یک هفته از انفجار مهیب بندر بیروت میگذره، ولی هنوز نشانی از بازگشت آرامش نیست. ساعت الان کمی بعد از 7 بعد از ظهر در بیروت در چند روز گذشته معمولاً همین ساعت‌ها معترضان به خیابان‌های مرکز شهر ریختند. در طول نیم ساعت آینده تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی خواهند کرد. اول از همه ما بریم به مرکز بیروت. سعید فاضل، خبرنگار آزاد، از وسط تجمع معترضان با ماست. سعید، امروز شرایط چطوره؟ دقیقاً حدود 10 دقیقه پیش دوباره شروع شد تظاهرات. حدود ساعت 6 که من می اومدم اینجا خلوت بود، خیابون باز بود، چون یه مراسمی گرفته بودن سمت محل انفجار برای گرامی داشت کشته شدگان اون فاجعه مهیب انفجار بیروت. بعد خاتمه این مراسم سخنران اشاره کرد که مردم به سمت میدان شهدا برن و حدود 10 دقیقه بعد اینجا شلوغ شد و تظاهرات دوباره شروع شده. آیا به اندازه حجم دیروز هست تعداد افرادی که آمدن یا کمتر هست؟ بیشتر تعداد افراد، یه مقداری هم میتونم بگم که عصبی ترن مردم به نسبت به دیروز. بله، ممنونم از تو. سعید فاضل، خبرنگار آزاد در مرکز بیروت. اگه تحولی پیش بیاد دوباره به تو باز خواهیم گشت. فعلا ممنونم. لبنان سالهاست که رنگ آرامش پایدار به خودش ندیده. برای اینکه بفهمیم اصلا این کشور زیبای مدیترانه‌ای چرا اینقدر درگیر جنگ و بی‌ثباتی و سوء مدیریته، چه کاری بهتر از این که نظام سیاسی لبنان رو ببریم زیر ذره‌بین تیتر اول. اگر فکر میکنید ساختار سیاسی لبنان گیج کننده است، باید بگم که فقط شما نیستید که اینطوری فکر میکنید. لبنان کشوری که ساختار قدرت سیاسی رو بین گروه‌ها و مذاهب مختلف تقسیم کرده، مثل کیکی که هر تکش به یکی داده باشن. سابقه تاریخی این تقسیم قدرت به میثاق ملی سال 1943 یا همون 1322 شمسی خودمون برمیگرده. مهمه بدونیم که این میثاق لبنان رو مستقل کرد و از زیر قیومیت فرانسه بیرون آورد. اما ببینیم این میثاق دقیقاً چه میگه. اول، رئیس جمهور همیشه باید از مارونی‌های مسیحی باشه. دوم، نخست وزیر باید از بین مسلمانان سنی انتخاب بشه. و سوم، رئیس مجلس هم باید شیعه باشه. کرسی‌های مجلس هم به نسبت 5-6 به نفع مسیحی‌ها تقسیم میشه. Civil war in Lebanon and Beirut, the capital, showing many battle scars. Fighting, in fact, recently took place right in the center of the city before the rebels were forced back in temporary retreat. با افزایش قدرت رئیس جمهور و افزایش جمعیت مسلمونا، این عدم توازن قوا تو چشم اومد و عروس خاورمیانه افتاد تو سراشیبی آشوبی که تا امروز هم ادامه داره. جنگ عرب اسرائیل در سال 1346 هم که بعد از اون کلی فلسطینی به لبنان رفت، نقش مهمی توی همین سقوط سیاسی بازی کرد. و البته ترور رهبر حزب فالانشا مسیحی‌های تندرو و طرفدار اسرائیل بودند. فالانژیست‌ها گفتن این ترور کار فلسطینی هاست. این بهانه آغاز جنگ داخلی لبنان در سال 1354 شمسی شد، جنگی که 15 سال هم طول کشید. گروه‌هایی مثل حزب الله و عمل هم که آتش فرقه‌گرایی رو در لبنان تندتر کردن، توی همین دوران جنگ داخلی به وجود اومدن. در میانه جنگ داخلی اسرائیل هم 2 بار به لبنان حمله کرد و بخشی از این کشور رو اشغال کرد. سال 1361 تا بیروت هم پیش رفت. جنگ‌های داخلی 1 سال بعد از توافق طائف تموم شد. توافق توی عربستان امضا شد و این توافق از قدرت رئیس جمهوری کم کرد، قدرت مجلس رو زیادتر کرد و نسبت کرسی‌های مجلس هم مساوی شدند.
بعد از 20 سال انتخابات برگزار شد و رفیق حریری شد نخست وزیر. اما لبنان باز هم روی آرامش ندید و 13 سال بعد رفیق حریری ترور شد. ما تصمیم گرفتیم تمامی قدرت‌های سیاسی را کنار هم بیاوریم، چرا که این تنها راه نجات لبنان است. 11 سال پیش پسرش سعد حریری، یعنی سال 2009، 4 سال بعد از ترور پدرش دولت ائتلافی تشکیل داد. تنش البته ادامه داشت. این یه پیش زمینه مختصر از اوضاع لبنان بهمون داد. اما حالا ببینیم از پارسال تا الان چه اتفاقی افتاده. پارسال دولت لبنان روی تماس‌های تلفنی واتساپ مالیات بست و این شد جرقه اعتراضاتی که فراتر رفت و ساختار فساد قدرت و سیاست‌های ریاضتی رو نشونه گرفت. حتی بعد از اینکه حریری استعفا کرد، معترضان باز هم کوتاه نیامدند. اعتراضاتی که منجر به تشکیل دولت جدید شد، همین دولتی که دیروز کلاً استعفا کرد. لبنانی‌ها از گره سیاسی کشور کلافن، اما فراموش نکنیم همشون یک صدا هم نیستند. سر خیلی از مسائل مثل فساد سیاستمداران و نفوذ حزب الله در سیاست اختلاف نظر زیاده، ولی شاید یکی از گره‌های اصلی همین سیستم تقسیم قدرت بر اساس گرایش‌های مذهبی باشه. سیستمی که شده مثل کیکی که از قبل بین سیاستمداران تقسیم شده و مردم و شایسته سالاری نقش چندانی درش نداره. بنابراین معلوم نیستش که استعفای دولت به تنهایی بتونه همه رو راضی کنه. حالا فاجعه بیروت بیش از هر چیز تبدیل به بحرانی سیاسی شده. آیا سقوط دولت و انتخابات زودهنگام ثبات رو به لبنان برمیگردونه؟ ایلیا جزایری خبرنگار رادیو فردا از پراگ با ماست. آقای جزایری، چطور فکر میکنید شما؟ آیا این سقوط دولت و استعفا میتونه آرامش رو برگردونه به لبنان؟ به طور حتم نه. معترضانی که به طور سازماندهی شده دارن به خیابون میان، خواسته‌هایی رو دارن مطرح میکنن، خواسته 3 مرحله‌ای. خواستار اون هستن که دولتی کوچک تشکیل بشه، مستقل. این دولت زمینه رو برای مجازات کسانی که عامل انفجار بندر بیروت بودن فراهم کنه، زمینه رو برای محاکمه و مجازات کسانی که به فساد متهم میشن از سوی معترضان رو همچنین فراهم کنه و بعد از اون انتخاباتی برگزار بشه به دور از چهره‌های سیاسی موجود. این خواسته فعلا مطرح است و به نظر میرسه خیابان‌ها در لبنان آروم نمیگیره. اما مشکل لبنان بزرگتر از این حرف است. علاوه بر فسادی که دارن صحبت میکنن، مسئله فرقه‌گرایی فقط در میان سیاستمداران نیست، بلکه در بطن جامعه هم نفوذ کرده. اگر این مشکل حل نشه، لبنان همچنان وضعش به همین شکل ادامه پیدا میکنه. گرچه طی ماه‌ها اعتراضات شاهد این بودیم که فرقه‌گرایی فروکش پیدا کرده در ماه‌های گذشته، اما همچنان دیده میشه و همچنین معترضان آلترناتیوی نساختن که بتونه به قدرت رو در دست بگیره، بتونه آرای عمومی رو جمع کنه و بتونه به پارلمان راه پیدا کنه. اعتراضات چند سال پیش این رو نشون داد. معترضانی در خیابان بودن، نامزدهای معرفی کردن برای انتخابات گذشته پارلمان، اما هیچ کدوم رأی نیاوردن. تا وقتی که نتونن آلترناتیو معرفی کنن، همین وضعیت لبنان خواهد بود و همین کسانی که در قدرت بودن و جزو احزاب سنتی بودن هم اوضاع رو در دست خواهند داشت، وگرنه هیچ تغییری به این زودی در لبنان شاید نخواهیم بود، مگر اینکه شاهد مداخله بزرگتر از لبنان باشیم، مداخله خارجی که یک طرف اون بتونه سلاح حزب الله رو کنترل کنه و یک طرفش هم بتونه یک اتحادی میان طایفه‌های لبنانی به وجود بیاره برای یک تصمیم سیاسی جدید و برای یک آلترناتیو برای نظامی که در لبنان حاکم هست. و خیلی کوتاه اگر بفرمایید، چون الان خیلی‌ها شاید فکر بکنن سقوط دولت در لبنان به این معنا هستش که در واقع حکومت لبنان تغییر کرده، ولی ساختار سیاسی که سر جاش هست. فکر می‌کنید چقدر این احتمال وجود داره که زیر این فشارها سیاستمداران لبنانی بیان و تغییری مثلا در قانون اساسی ایجاد بکنن؟ خیلی سخت هست. باید 2/3 پارلمان رأی بده و الان پارلمان دست کسانی هست که قائل به این تغییر نیست. سپاسگزارم. ایلیا جزایری خبرنگار رادیو فردا از پراگ با ما.
بنی گانتس وزیر دفاع اسرائیل گفته کشورش برای جنگ با لبنان آماده است و اگر چنین جنگی به اسرائیل تحمیل بشه در ورود به اون تردید نمیکنه. وزیر دفاع اسرائیل هشدار داده در صورت بروز چنین جنگی لبنان بهای سنگینی پرداخت خواهد کرد. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست با جزئیات بیشتر از آنچه که وزیر دفاع اسرائیل گفت. بابک. بله، باید بدونیم که در رابطه با آنچه که امروز در خیابان‌های بیروت داره اتفاق میفته مقامات اسرائیلی هیچ واکنشی نشون ندادن و به نظر میاد که اسرائیل میخواد که خودش را از این مسئله دور بکنه. و اگر توجه کرده باشیم درست دقایقی بعد از انفجاری که در بیروت هم به وقوع پیوست مقامات اسرائیل گفتن که این کار اسرائیل نیست و اسرائیل در اون نقشی نداشته. اما مسئله اسرائیل با حزب الله فرق میکنه و اسرائیل در همکنون در ارتش اسرائیل در حال آماده باش به سر میبره، زیرا حزب الله گفته که از اسرائیل انتقام خواهد گرفت. در هر حال در اسرائیل ارزیابی‌های گوناگونی وجود داره. یکی از ارزیابی‌ها اینه که احتمال وجود داره که حزب الله بخواد یک نزاعی را در مرز به راه بندازه تا افکار عمومی را از سوی حزب الله در بیروت به دور بکنه. در همین رابطه آقای نتانیاهو در تماس تلفنی که با آقای مکرون داشت گفت که حزب الله فکر میکنه که بحران لبنان را میتونه با بحران با اسرائیل حل بکنه، ولی اینا اشتباه کرده. بنی گانتس هم همانطوری که گفتین روز گذشته در سخنرانی گفت که اسرائیل برای رویارویی نظامی با حزب الله آمادگی کامل داره. گانتس گفت که مرزهای شمالی حزب الله در مرزهای شمالی اسرائیل بزرگترین دشمن اون حزب الله هست و امروز خطرناکترین دشمن برای اسرائیل هستش. یک ارزیابی دیگری هم هستش که کارشناسان امنیتی اسرائیل را عنوان میکنن و میگوین که حزب الله ممکنه که در اوج بحران کنونی در لبنان و در حالی که آدمک نصرالله را در خیابان‌های بیروت به دار می‌زنن و حزب الله را مسئول ویرانی لبنان متهم می‌کنن، مردم صلاح نخواهد دونست که عمل تعرضی علیه اسرائیل دست بزنه و یک بحران تازه و یک نزاع جنگی را شروع بکنه. در هر حال ارتش اسرائیل امروز اعلام کرد که از بامداد امروز از میزان آماده باش در مرزها کمی کاهش پیدا کرده و در هر حال باید منتظر بود و دید که اقدام حزب الله در رابطه با اسرائیل در روزهای آینده چگونه خواهد بود. بابک اسحاقی در تل‌آویو، ممنونم از تو. حین صحبت‌های بابک تصاویر زنده هم از بیروت می‌دیدید که به نظر میاد کم و بیش شلوغ هست، اما شاید به خشونت‌های دو روز گذشته نباشه. من دست کم در تصاویر زنده‌ای که می‌دیدیم گاز اشک‌آور ندیدم، اما جمعیت قابل توجهی در مرکز بیروت هستند. گروه دیگری هم به نزدیکی بندر رفتن، کمی پیشتر به یاد کسانی که هفته پیش در فاجعه بندر بیروت کشته شدند. فاجعه بیروت باعث شده خیلی از چهره‌های شناخته شده لبنانی هم واکنش نشون بدن. احتمالاً در توییتر دیدید که بعضی از سلبریتی‌ها انگشت اتهام رو متوجه ایران کردند. از توییت دانیل سمعان، سلبریتی مشهور لبنانی، به فارسی گرفته که از حمایت ایرانی‌ها از انقلاب لبنان تشکر کرده و گفته راه آزادی بیروت از تغییر رژیم در تهران میگذره، تا توییتی از لونا صفوان، روزنامه‌نگار لبنانی، که گفته رژیم ایران به جای توصیه به ما بهتر فکری به حال انفجارهای توی ایران بکنه. اما این توییت ماریا معلوف، روزنامه‌نگار مشهور لبنانی، توجه بسیاری از ایرانی‌ها رو جلب کرده که در اون خطاب به روح الله خمینی گفته لعنت به هواپیمایی که تو رو آورد و همه کسانی که بعد از تو اومدن. خانم معلوف میگه قبل از روی کار آمدن خمینی خبری از جنگ و درگیری تو منطقه نبود و بیروت به گفته او عروس خاورمیانه بود. ماریا معلوف درباره نقش ایران در لبنان به ما چنین گفت: من فکر می‌کنم آینده اعتراضات در لبنان علیه حکومت ایران و دولت فعلی بستگی به این داره که بشه به اپوزیسیون یادآوری کرد که باید حمایت جامعه جهانی رو به سمت اهداف والای خودش جلب کنه. نیروهای اپوزیسیون باید تا برکناری کامل این دولت فاسد در خیابون‌ها باقی بمونند و به مبارزه ادامه بدند. برکناری دولت فاسد باید همزمان با خلع سلاح حزب الله اتفاق بیفته. باید به صراحت گفت که امروز مردم لبنان همشون به تهران سوء ظن دارن. عقل سلیم میگه که حکمرانی ایران بر لبنان دیگه نمیتونه و نباید بیش از این ادامه پیدا کنه. رهبران لبنان با هر پیشینه‌ای امروز از طرف جامعه جهانی تحت فشار هستند تا در برابر دخالت‌های رژیم ایران در لبنان بایستند. بنابراین همه متوجه شدند که پایان فصل کنترل ایران بر لبنان به سرعت داره فرا میرسه و همه لبنانی‌ها آگاه شدند که رژیم ایران برای اونها یه تهدید فوریه. استبداد مضحک ایران در لبنان زمانی تکلیفش روشن میشه که مردم لبنان دیگه با رژیم ایران و وابستگانش مثل حزب الله همسو نباشند. اینجاست که مبارزات مردم لبنان و ایران علیه ملاها با هم پیوند میخوره.
ماریا معلوف بود، روزنامه‌نگار لبنانی. بریم به خبری در مورد کرونا. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه از ثبت اولین واکسن ویروس کرونا خبر داده. آقای پوتین گفته این واکسن خیلی امنه و حتی به یکی از دخترانش هم تزریق شده. سازمان بهداشت جهانی هم حالا گفته در تماس نزدیک با مقامات روس برای بررسی کارایی و امنیت این واکسنه. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ما. آقای غفاری، چقدر میشه امید داشت به این واکسن روس‌ها؟ بله، به نظر میاد این واکسن اون مسیر طبیعی که همه واکسن‌ها با نظارت سازمان بهداشت جهانی طی می‌کنن طی نکرد. ما می‌دونیم مکانیزمی که این واکسن داره مشخصاً از روی آدنوویروس‌ها، ویروس‌هایی که برای سرماخوردگی هستن استفاده می‌کنه. بافتی از کد ژنتیکی بافت بیرونی ویروس کووید 19 رو در داخل این ویروس‌ها قرار میده و به بدن تزریق می‌کنه که ایمنی بدن رو افزایش بده. این رو ما می‌دونیم و آخرین گزارش که از سازمان بهداشت جهانی همین دیروز چاپ شد و من دیدم این بود که واکسن همین انستیتوی گامالیا که وابسته به سازمان بهداشت روسیه هست، تحقیقشون در فاز 1 روی 38 نفر فقط آزمایش شده و جالب این هست که حتی جواب این فاز 1 هنوز به چاپ نرسیده. یعنی به طور کامل این یک جعبه سیاه هست وضعیت این واکسن برای ما. و بله، همونطور که گفتید سازمان بهداشت جهانی الان داره صحبت میکنه که واقعا ما بفهمیم وضعیت تحقیقات در این زمینه به چه صورت است، اما واقعیت اینه که ما هیچی نمیدونیم. در مورد واکسن‌های دیگری که در همون شهر شما آکسفورد و در آمریکا دارن میسازن، آیا هیچ نشانه‌هایی هستش که قبل از پایان امسال به مصرف عمومی بشه رسوند اونها رو؟ بله، در همین گزارش یه لیستی از تمامی واکسن‌ها هست و واکسن آکسفورد هم نتایج فاز 2 و 3 که همزمان پیش میبره یک بازه زمانی از سپتامبر تا 15 اکتبر رو فعلا ارزیابی کردن واسه اینکه جواب فاز 3 اونها بیاد، ولی باید دید که بسته به شرایط ممکن است این تاریخ کمی عقب یا جلو بشه. اما من تاکید دارم این خبری هم که داریم راجع به این واکسن روسیه میشنویم، نگرانی که برای دانشمندا داره این هستش که میتونه اگر این فازها، خیلی ما تاکید داریم این فازها به شفافیت کامل انجام بشه، چون اگر هر کدوم این مراحل پرشی از روش انجام بشه یا تحقیقاتش به طور کامل انجام نشه، میتونه اولا آسیب بزنه در دراز مدت به سلامت جامعه اگر اون واکسن کارهای لازم رو نداشته باشه، و در دراز مدت میتونه آسیب به وجهه علمی هم بزنه به دلیل اینکه اعتماد مردم رو سلب میکنه از امنیت این واکسن ها. و ما میبینیم خیلی از همین الان کمپین‌های ضد واکسن هم داره شروع میشه و این میتونه خیلی به این مسئله دامن بزنه و میتونه نگران کننده باشه از همین جهت واکسن روسیه. ممنونم از شما ماهان غفاری در آکسفورد. بریم به کشور همسایه و متحد روسیه، بلاروس، که بعد از انتخابات جنجالی ریاست جمهوری روز یکشنبه حسابی ناآرام شده. الکساندر لوکاشنکو میگه با حدود 80% آرا برای ششمین بار رئیس جمهور شده، اما مخالفان میگن انتخاباتی در کار نبوده و اونو به تقلب و فساد و دیکتاتوری متهم میکنن. سویتلانا سیخاتوفسکایا رقیبش که رهبر مخالفانه مجبور شده شبانه به کشور همسایه فرار کنه. خانم سیخانوسکایا چندان فعال سیاسی نبود، یه معلم زبان انگلیسی بود که بعد از اینکه پلیس شوهرش رو که کاندیدا شده بود دستگیر کرد، خودش نامزد انتخابات شد و تونست توجه مخالفان لوکاشنکو رو جلب بکنه. اینها بعضی از خواسته های اونه و طرفدارانش مثل آزادی سیاسی و اجتماعی و برابری جنسیتی و چیزهای دیگه. بلاروس از نظر آزادی بیان، فعالیت سیاسی و حتی آزادی‌های اجتماعی بدترین وضع رو توی اروپا داره. خانم سیخانوفسکایا از حمایت بعضی از احزاب سیاسی طرفدار دموکراسی هم برخورداره، ولی با اینکه نظرسنجی‌های اینترنتی نشون دادن که جوان‌ها مخالفان لوکاشنکو و به خصوص زنان از اون حمایت میکنن، اما دولت میگه اون فقط حدود 6% آرا، 6.8% آرا رو به دست آورده. خودش به خوبی میدونه که مبارزه سیاسی در بلاروس چقدر سخته. من فکر می‌کردم که این روند کاندید شدن در انتخابات من رو انقدر قوی کرده که مقابل هر چیزی میتونم بایستم. اما احتمالاً من همون انسان ضعیفی هستم که پیش از کارزار انتخاباتی بودم. تصمیم سختی بود که خودم گرفتم و هیچ کس دیگه‌ای درش دخالت نداشت. میدونم خیلی از من متنفر خواهند شد. زندگی هیچ کس نباید هزینه اتفاقی بشه که در بلاروس میفته. کودکان مهمترین بخش زندگی ما هستند. مارکوس کولگا، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای کولگا، آیا با خروج او الان به نظر شما این نقش اپوزیسیون در مقابل آقای لوکاشنکو کاملا به پایان رسیده یا یک اپوزیسیون جدیدی در خارج از مرزهای بلاروس شکل خواهد گرفت؟
من کاملا مشخصه که تیخانوفسکایا نماینده اپوزیسیون جدیده و مردم بلاروس برای ماه‌های گذشته، چند ماه گذشته اومدن توی خیابون در مینسک و در شهرهای دیگه در سرتاسر بلاروس و 10,000 نفر بودند. او از کشور فرار کرده ولی فرارش به معنی پایان اپوزیسیون نیست. او وادار شد که بیانیه بده و به حامیان خودش بگه که نیان به خیابون. یک شبه فرار کرد به لیتوانی همراه رئیس ستاد تبلیغاتیش و حالا یک بیانیه‌ای داده که انتظار داده یا اینکه انتظار داره و میخواد از حامیانش که به صورت صلح‌آمیز بیان و تظاهرات بکنن علیه این نتایج بسیار مشکوک. بنابراین اپوزیسیون در بلاروس قطعاً نمرده به هیچ عنوان و من امید دارم و انتظار دارم که رشد بکنه در چند روز آینده. و خیلی کوتاه اگر بفرمایید نقش کشورهای همسایه چطور است؟ الان می‌بینیم وزرای خارجه استونی و کشورهای دیگر همسایه بلاروس واکنش نشون دادن. چقدر فکر میکنید اونها میتونن فشار بیارن بر این آخرین همسایه دیکتاتور اگر بشه چنین لقبی بهش داد در اروپا؟ مسائل مختلفی اینجا مطرحه. اروپا کارهای مختلفی میتونه بکنه برای تحت فشار قرار دادن رژیم لوکاشنکو که آخرین دیکتاتور اروپاست که رفتارش عوض کنه نسبت به مردم. یکی از این راه‌ها اینه که تحریم‌های هدفمند وضع بکنه علیه لوکاشنکو و افرادی که مسئول سرکوب معترضین صلحجو بودن و مقاماتی که این مسائل رو به وجود آوردن و نتیجه تقلب رو به وجود آوردن و حمایت از جامعه مدنی و حمایت هایی که اروپایی‌ها میکنن باعث دلگرمی معترضین میشه که میان به خیابون و به اونها میگه که اروپا پشت اونهاست و اینکه تلاششون رو برای آزادی تمام از دست تلاششون ادامه بدن و برای آزادی و دموکراسی تلاش کنن. مارکوس گولگار، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا، ممنونم از شما. شورای امنیت سازمان ملل امروز قطعنامه پیشنهادی آمریکا رو برای تمدید تحریم تسلیحاتی ایران بررسی میکنه. چین و روسیه که حق وتو دارن با این قطعنامه مخالفن. بعضی دیپلمات‌ها به خبرگزاری رویترز گفتن پیشنویس تحریم تسلیحاتی ایران از سوی سازمان ملل شانس تصویب نداره. تحریم تسلیحاتی شورای امنیت سازمان ملل 27 مهر ماه بعد از 13 سال به پایان میرسه. پایان این تحریم یعنی اینکه ایران میتونه دوباره و قانونی سلاح‌های متعارف بخره و بفروشه. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما از پاریس با ماست. نیلوفر، چه میدونیم در مورد جلسه شورای امنیت؟ چقدر هنوز آمریکایی‌ها امید دارن که بتونن این قطعنامه رو تصویب کنن؟ اونطور که گزارش ها نشون میده امید چندانی به تصویب این قطعنامه ندارن. برای رأی آوردنش حداقل باید 9 کشور رأی مثبت به اون بدن. اگر که این 9 کشور رأی مثبت ندن که اصلا تصویب نمیشه. اگر رأی مثبت بدن اون وقتی که چین و روسیه اون رو وتو خواهند کرد. گفته میشه که کشورهای اروپایی تلاش کردن تا لحظات آخر برای اینکه به یک تفاهم یا سازش بینابین این وسط برسن و چین و روسیه رو راضی بکنن برای اینکه حالا با تغییراتی در این قطعنامه اون رو بپذیرن که چنین اتفاقی نیفتاده. ولی به هر حال این یک چالش بزرگ برای کشورهای اروپایی هم هست. کشورهایی که از لغو این تحریم ها از یک طرف نگرانن به دلیل رفتارهای ایران در منطقه، از طرف دیگه نمیخوان که همراه بشن با این اقدام آمریکا به دلیل اینکه میتونه کامل برجام رو از بین ببره. موضوع اینجاست که اگر که آمریکا نتونه این قطعنامه رو تصویب کنه، گفته به هر قیمتی جلوی بازگشت یعنی لغو این تحریم ها رو میگیره و اون رو تمدید میکنه و راه حل و گزینه روی میزش استفاده از اسنپ بک یا چیزی که در قطعنامه 2231 شورای امنیت تعبیه شده. حالا اروپایی ها معتقدن که آمریکا از برجام خارج شده و حق برای استفاده از این گزینه نداره، ولی آمریکا میگه از اون استفاده خواهد کرد.
ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس. اشاره‌ام بکنم که امشب ساعت 10 شب به وقت تهران هم در برنامه امروز با همکارم نادر سلطانپور مفصل به بحث تمدید تحریماتی ایران پرداخته میشه. تصاویر زنده داریم دوباره از بیروت. همونطور که میبینید یکی از ورودی‌های منتهی به مجلس این کشور دوباره صحنه خشونت شده. معترضان روبروی این ورودی جمع شدن. تصاویر زنده دیگری هم داشتیم برای چند لحظه. به نظر میاد که جمعیت کمابیش شبیه دیروز هست، اما شاید از میزان خشونت‌ها کمتر شده باشه. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو میتونید کمی دیرتر در یوتیوب هم ببینید. تا فردا همین موقع، بدرود.